سلام دوستان، امروز دومین قسمت آموزش بازی Age of Empire 4 در خدمت شما. توی این قسمت دسته‌بندی نیروها رو بهتون توضیح میدم و کلیات ساختمون‌ها رو که توی هر ایج چه ساختمونایی داریم و چه استفاده ازشون میتونیم بکنیم که به صورت عمومی بین اغلب تمدن‌ها مشترکه. حالا هر تمدنی امکان داره یه سری خاصیت مجزا داشته باشه یا یه سری ساختمان‌ها رو داشته باشه یا نداشته باشه که توی بررسی تخصصی هر کدوم تمدن‌ها در ادامه بهش میپردازیم. در ادامه ویدیو من همراه باشین. خب اول از همه میایم از تو بخش لرن انگلیس رو که خب اولین تمدن ما خواهد بود، در موردش ویدیو خواهم ساخت و بهتون توضیح بدم، چون اغلب ساختموناشو دارن تمدن‌های دیگه، یه حالت عمومی تری داره. خب اول از همه شما بازی شروع کنین با یه تاون سنتر شروع میکنین. تاون سنتر چه قابلیتایی داره؟ میتونیم توش ویلیجر بسازیم که خب ویلیجر چی کار میتونه بکنه؟ میتونه ریسورس برای ما جمع کنه و ساختمون سازی رو انجام بده، ریپیر رو انجام بده، این کارهایی که ویلیجر انجام. اسکات چی؟ اسکات میتونه برامون بره یه سواره‌ایه که میتونه بره اون مپ یا نقشه داریم توش بازی میکنیم و برامون جستجو کنه. یکی از کاراش همین که برامون روشن میکنه مپ، چون اصلا ما اول بازی داریمش. و شاید مهمترین کار اسکات اینه که گوسفند جمع میکنه. شما اول بازی با اون گوسفند خیلی احتیاج دارین و یه منبع غذایی بسیار خوبیه و اسکات نیرویی که میره این کار رو انجام میده، اون گوسفندها رو جمع میکنه و میاره برای شما. حالا روش جمع کردن گوسفند همینا رو توی اون قسمتی که وارد بازی بشیم بهتون توضیح میدم. خب گزینه بعدی هاوسه یا همون خونه که ماکسیموم تعداد یونیتتون رو افزایش میده. شما محدودیت توی ساخت خونه ندارین ولی نهایتا 200 یونیت بیشتر نمیتونید داشته باشین. یعنی شما خب اصلا اول که میایین ماکسیموم تعداد یونیتتون رو 10، شما مثلا 20 تا خونه هم بسازین دیگه 200 تا انگار اضافه کردین، ولی خب چون ماکسیموم 210 نمیشه، همون 200 میمونه. حالا بعد این تعداد شما 100 تا خونه دیگه هم بسازین بازم ماکسیموم همون 200، بالاتر نمیشه. یک بعدی میل یا مایل میشه، میل میشه فکر میکنم، آسیاب به اصطلاح ساختمونیه که توش ریسورس های گوشتیتون یا خوراکیتون این تو میذارین. حالا اگر مثلا از حالا گوشت انگار شروع کنی فارم کردن، گوشت داره این تو میذاره. اگر گندم فارم کنی گندم میذاره. اگر یک سری تمش که فکر میکنم یه سری بوتای تمش داریم اونا رو فارم کنیم اونا رو میذاره. هر کدوم از چیزای غذایی که باشه میاد میذاره توی این. ساختمان بعدی لامبر کمپ، مکانی برای گذاشتن چوب ها و کارگراتون میان چوبا رو میذارن تو این ساختمون. ماینینگ کمپ، مکانی برای گذاشتن طلاها و سنگ‌ها. اینو فقط توضیح بدم، قرار نیست اگر شما این ساختمونا رو نزنین کارگرتون گوشتی فارم کرد وردار اون گوشت رو مثلا بندازه دور چون جایی نداره بذاره. شما اگر این ساختمون‌ها رو نزنین اون کارگرتون اون ریسورس رو میذاره توی ساختمان اصلی، حالا هر چقدر ساختمان اصلی فاصله داشته باشه. در اصل این ساختمون‌ها نماینده از اون ساختمان اصلی تونن که تو اینا میذارن و دیگه نیازی نیست تا ساختمان اصلی برگردن. فارم، مزرعه حالا گندم که خب ازش گندم برداشت میکنه و معمولا که همیشه یک کارگر بیشتر نمیتونه روی فارم کار کنه. شما نمیتونید کارگر همزمان بزنید روی فارم کار کنن. روی هر فارم یه دونه کارگر میتونه کار کنه. ساختمون بعدی برک یا همون سربازخونه، اینو در ادامه بهش برسیم موقعی که بخوام نیروتا تعریف کنم. داکس برای ساخت کشتی، در ادامه بهش میرسیم. دیوار چوبی که خب اصلا ایج یک دارینش، این ساختمونه که توی این سطر هست، توی ستون هست، توی این ستون هست. ساختمونه ایج یکه، این اصلا اولین لحظه بازی میتونید بزنیدش. دیوار
دیوار چوبی، در چوبی، آوتپست یا برجکای چوبی که اگه بازش کنین شما در ادامه میتونید یه سری آپدیت ها روش بذارین. میتونید سنگیش کنین که بسیار قوی تر و قدرتمندتر بشه. میتونین بین این که روش یه سری تجهیزات به اصطلاح مکانیکی بذارین یا قابلیتی بذارین که قدرت تیر، انگار خودش تیر بزنه. دو تا چیز مجزاست اینا، یکم توضیح سخت باشه. یه موقع از شما میین از این اسپرینگالد اسمش نمیدونم یا کنون، اینا روش نصب میکنین، توپ و اینا میذارین رو اون دیوار. یه موقع هست نه اروسلیس میذارین. این قابلیتی میده که شما آرچر توی اون ساختمون بزنین و آرچرها تیر بزنن به حریف. این دو تا با هم فرق میکنه. یکیشون میشن نمیتونین انتخاب کنین، نمیتونه هم کنون داشته باشین همین گزینه رو. اگر جای من اسپلا رو اشتباه میگم از الان عذرخواهی میکنم، چون خیلی میدونم یعنی خیلی جاها این کار اشتباه پیش میاد، ولی از الان عذرخواهی میکنم، دیگه بزرگ خودتون ببخشین. این مال ساختمان ایج 1. بین 1 و 2 شما باید یکی رو انتخاب کنین که ایجتون رو آب کنین بر اساس حالا اون بازی که میخواین انجام بدین و آرمی. بین تو ساختمون معمولا یکی انتخاب میکنین، میرین سراغ ساختمان ایج 2. توی ساختمون ایج 1 این تاون سنتری که اینجاست تاون سنتری خودش بهتون میده. توی ساختمون 2 که این تاون سنتر رو میدین، تاون سنتری شما میتونین بسازین. دقیق همون کارا رو میکنه. یک کم نظر قدرت تفاوت داره، اونم در این که قدرت دیفنسش پایین‌تر از ساختمون تاون سنتر اصلیتونه و تعداد پناه، انگار هر ساختمونی یه سری تعداد داره واسه پناه به کارگر یا نیرو. این تعداد پناهی داره کمه، 7 داره. توی ساختمون اصلی 15 داره که حالا در ادامه میفهمین این پناهگاه ها به چه کاری میاد. مارکت یا همون بازارتون مناسب برای استفادهش برای خرید و فروش ریسورس ها با طلا، معامله با طلا. حالا موقعی که بریم داخل بازی این کاملا باش آشنا خواهید شد که اینجوری مثلا شما 100 تا چوب مثلا میدین. حالا این مال استارت بازیه و هرچی بریم جلوتر قیمت تعداد خرید و فروش شما انجام میدین و بقیه بازی انجام میدن معمولا تاثیر داره. شما 100 تا چوب میفروشین، 100 تا چوب میدین به بازار، 100 تا طلا ازش میگیرین. و از اونور مثلا گوش میخواین بخرین، 100 تا طلا میدین، 100 تا گوش میخرین. معاملات همش با طلاه، خرید و فروش ها به نسبت طلاه و قیمت ها تعداد فروش ها و خرید ها تاثیرگذار قیمت. ساختمان بعدی بلک اسمیت، کاری که انجام میده برای آپدیت و یه سری آپدیت ها داره. خب گزینه اول آپدیتش که این معمولا برای همه عمومیت داره. کاری که میکنه بذارین اینم من در ادامه بگم، اول یه سری یونیت ها رو توضیح بدم بعد آپدیت هاشو بدم. الان حس میکنم بگم گیج کننده است. بعدی اینا اصلا ساختمون نیستن، اینا یک سری سیجن بهشون میرسیم. آرچری رنج، استبل، ساختمان نظامی، استونوال گیت، استونوال تاور، دیوار سنگی، در سنگی، تاور سنگی که روی دیوار نصب میشه. این آوتپست اینجوری نیست، این روی دیوار نصب میشه، قدرت دیفنس هم داره، ازش تیر کمونه بسیار قدرتمندی خارج میشه. 2 تا ساختمون برای که ایج 2 به 3 بیاد. ساختمون کیپ که قابلیت دفاع داره، یه ساختمون دفاعیه، فقط با سنگ معمولا ساخته میشه. معمولا تنها ساختمون دفاعیه که میشه ساخت برای که بتونی حالا از یک محیطی خوب دفاع کنین. یه سری آپدیت ها داره که حالا متفاوته بین نیروها، ولی این بویلینگ اویل معمولا هست که یه حالت روغن داغ ریختن روی نیروهایی که بهش نزدیک میشن و دقیقا همین کارم میکنه. اگر کسی بهش اتک بده تو فاصله نزدیکش بیاد، نیروهای نزدیک زن باشن، 30 تا دمیج میده بهشون و بسیار خوب میتونه دفاع کنه. و 2 تا آپگرید هم داره که حالا اسپرینگالد و کنونه که توی ایجای مختلفه. مانستری که خب میتونین توش مانک یا مونک بسازین و این مونک ها قابلیت اینو دارن که برن رلیک های تو بازی رو جمع آوری کنن که در ادامه به اون رلیک ها میرسیم تو ویدیوها توی بازی خواهید دید. گزینه بعدی سیج، جز نیروهای نظامی در ادامه بهتون میگم. و در آخر برای ایج آخر 2 تا ساختمون داریم، یونیورسیتی و
ساختمون واندر که یکی از راه‌های برد بازی توی ویدیو قبلی بهش اشاره کردم. ساختمونش اینجاست توی ایج 4 و آخرین ساختمون. و یونیورسیتی هم که کلی آپدیت های مختلف داره. حالا بریم این در مورد کلیت ساختمون ها که الان متوجه شدین. من سعی میکنم توضیحات اینجوری سریع بدم که ویدیوها خیلی طولانی نشه. اگر جای سوال بود، اگر جایی براتون گنگ بود، اگر هر مشکلی داشتین، کافی یک پیغام بذارین، کامنتی بذارین، نظری بدین و هر جای لازم باشه من میتونم براتون دوباره ویدیو بگیرم یا هر سوالی داشتین رو پاسخ بدم. اوکی، بریم سراغ نیروها. نیروهای این بازی به چند دسته تقسیم میشن. نیروهای پیاده نزدیکزن، نیروهای پیاده دورزن، نیروهای سواره و دو تا دسته دیگه هم داریم، نیروهای مکانیکی یا سیج ها و داک یا همون کشتی ها، یعنی نیروهایی که تو داک ساخته شده کشتی ها. از اولین اونایی که درس ایج بیایم جلو با هم بررسی کنیم. اوکی، نیروهای توی برک نیروهای خودشم نوشته میلی اینفنتری یونیت، نیروهای نزدیک زن پیاده. چی کار میکنیم اینجا؟ چند تا چیز داریم. معمولا به صورت عمومی حالا بر اساس ایج برای هر تمدنی فرق میکنه. خب مثلا خیلی از تمدن‌ها اسپیرمن اول دارن، فکر میکنم بعضیاشون دارن. مثلا برای انگلیس منت آرم از همون اول داری که بقیه ندارن. پس به این ترتیب ایج باید برای اون تمدنی میخوای باش بازی کنی دقت کنین. به این ترتیب ایجی که تو کدوم ایج هست، این ایج 1، این ایج 2، این ستون ایج 3، این ستون ایج 4. به این دقت نکنین، به کلیت نیروها دقت کنین. معمولا دو تا نیرو همیشه داریم توی برک یا همون سربازخونه که یکیشون نیزه زنه، یه نیرو هم نیرویه که برای جنگ انگار نیروی قوی تریه، زره تنش هیویه، سپر تنش هیویه، شمشیر و قدرت اتکش هم با دیفنسش مقدار بالاتره، ولی خب از نظر هزینه‌ام به هر حال هزینه‌اش بیشتر از یک دونه اسپیرمنه و هر کدوم یه سری قابلیت اتک دارن، یک سری کانتر یا همون نیروهایی دارن که میتونن بهشون آسیب بیشتری برسونن. اسپیرمن قابلیتش اینه که میتونه نیروهای سواره رو بسیار آسیب برسونه، ولی در مقابل نیروهایی که مثل خود همین منت آرما، مثل کراسبومن، یه سری نیروهای خاص که قدرت هیوی آرمر دارن و آرمرشون قویه، میتونن آسیب زیادی به اسپیرمن برسونن. نیروهای مثل منت آرم یا نیروهای هیوی میلی اینفنتری آرمر بسیار خوبی دارن، سرعتشون خب به نسبت یکم پایین تره و موردی که دارن این که باز این نیروها با یه سری نیروها کانتر میشن، با سواره های هیوی، با کراسبومن و لنسر. حالا اینا در ادامه میبینین چیه. این من اگه دارم اینو الان به صورت کلی توضیح میدم به خاطر اینکه بعداً ببینین توی اونجا مثلا میرسیم و بتونم این کراسبومنه متوجه میشه خب کراسبومن این رو آنتین میکرد خودت دیگه داشت. اوکی، به صورت کلی یه چیزی که یادتون باشه، اگر سواره حریف جلوتون آورد میتونید با اسپیرمن کانترش کنین. اگر هیوی جلوتون آورد بهتره، اگر میخواین حالا تو برک داریم صحبت کنیم، اگر هیوی آورد بهتره از منت آرم ها استفاده کنید. بریم سراغ داک. توی داک اولا اینکه باید حتما لبه دریا ساخته بشه یا لبه آب ساخته بشه. چه چیزهایی داره؟ فیشینگ بوت داره که میتونه بره براتون ماهی بیاره ولی قدرت حمله نداره. ماهیگیری قشنگ کشتی ماهیگیریه. ترانسپورت داره که میتونه خب نیرو توش جابجا کنین و دو تا کشتی جنگی معمولا هر کدوم از تمدن ها دارن. یک کشتی انتحاری دارن، یک کشتی هم که مال تریده و اسخام سه تا کشتی جنگی دارن معمولا. البته معمولا برید دو یا سه تا دارن. این تو بازی مختلف میبینید که متفاوته، این ثابت نیست. و یه سری آپدیت های مختص خودشون هم دارن. ترید شیپ برای معامله از شما بین داک خودتون و
مارکت هایی که لب آب ساخته شده، لب ساحل ساخته شده اصطلاحاً، بین اینها میتونین بفرستین برن براتون معامله کنن، ترید کنن و گلد بیارن. اوکی، برسیم سراغ آرچری رنج که معمولا 3 تا نیرو اینجا دارین. یه دونه آرچر که اصلا اول دارین، یه دونه کراس بومن دارین و یه دونه تفنگدار. این 3 تا نیرویی که اینجا هست. آرچری رنج نیروهای رنجد اینفنتری یونیت یا رنجد اینفنتری یونیت، نیروهای زمینی دوربردزن که واضحه دیگه به هر حال از اسمش و هر کدوم این قابلیت ها دارن. حالا این چون این یکی لانگ بومن مخصوص انگلیسه و یکم فرق میکنه و بقیه، ولی کراس بومن معمولا بین همه یکسان تفنگدار. حالا بعضی تفنگدار خاص دارن، بعضی کراس بومن خاص دارن، بعضی مثل انگلیس خود لانگ بومن اولیه‌شون خاصه. هر کدوم چیز خاصی دارن، ولی به صورت کلی هند کنون و کراس بومن معمولا مال مید به وسط بازی رو به آخر بازیه و آرچرها مال اوایل بازیان. چرا؟ به خاطر اینکه خب مثلا آخر بازی میرن، تمام تیم‌ها معمولا میرن روی نیروهای هوی و خب نیروهای هوی رو آرچر خوب نمیتونه بزنه، در واقع نیروی هوی خیلی خوب نیست و از اون ورم با هورسمن که حالا در ادامه میرسیم کانتر میشه. باز کلا تمام نیروهای آرچری یونیت با هورسمن کانتر میشن و خب هرچی بازی بره جلو دیگه آرچر باز قدرتش کمتره به نسبت، ولی کراس بومن به خاطر اینکه آنتی نیروهایی که آرمر دارن قدرت بیشتری داره، یا حالا هند کناره که دمیج خیلی بالایی دارن معمولا. ساختمان بعدی استبل که توش میتونه اسکات بسازین که توی ساختمان تاون سنتر میتونستین بسازین هورسمن و نایت. هورسمن معمولا همه چیزا دارن تقریبا، نایت هم یک چیزی که معمولا بین همه ثابته. هورسمن همون نیزه داران که سوار به اصطلاح اسب شدن و با همون نیزه دارها باز هم آنتی میشن. نایت آرمردارهایی هستن که سوار اسب شدن و با کراس بومن اسپیرمن کانتر میشن. شما اگه این جدول رو یاد بگیرین بخونین خیلی راحت میتونین تمام اون قدرت‌های تمدن‌ها رو یاد بگیرین و بتونین بهترین استفاده رو ازش ببرین. اوکی، سیج ورکشاپ، نیروهای مکانیک تور به اصطلاح. گزینه اولش اسپرینگالد اگه درست بگم، اسپرینگالد، نمیدونم دقیقاً اسمش چیه. قدرت این اولا اینکه این میتونه هم به نیرو آسیب بزنه هم به سیج آسیب بزنه. قدرتش ولی یک بونس دمیج داره در مقابل سیج. به اصطلاح خیلی به آنتی سیج میشناسنش و در مقابل ساختمون هم ضعیفه. منگونل همون منجنیق میشه دیگه، سنگ های پرتاب میکنه. خب برای زدن نیروهای مثل آرچر که جمع میشه یا نیروهای کلن برای زدن نیروها خیلی خوبه. استفاده اصلیش دقیقا برای زدن نیروهای، مخصوصا نیروهای آرچر یا نیروهایی که کنار هم جمع میشن تا زیاد میخوان بیان. و حالا یه سری راه‌ها داره که جلوی اینو بخوایم بگیریم، در ادامه تو ویدیوهای تخصصی بهش میرسیم. ویدیوهای تخصصی سر واسه هر آرمی بخوایم بریم بهش میرسیم. گزینه بعدی تربوچت، کارش اینه زدن ساختمون‌های سنگ پرتاب میکنه از دور، سنگ اندازه و از راه دور سنگ پرتاب میکنه، ساختمون‌ها رو آسیب میرسونه. بدترین رم یه سری سازه‌های چجوری توضیح بدم، یه سری سازه‌های چوبی با آرمور خوب، هلس خوب برای آسیب رسوندن به ساختمان‌ها. بمبارد یا همون توپ که خب دمیج بسیار بالاست و بسیار خوبه. و آخرین سیجمون هم یه سیج گانپودره که حالا من اسپرشو نمیتونم دقیق بگم، درست بگم ریبال دی کوین، حالا امیدوارم درست گفته باشم. یک از سلاح گانپودر خیلی خوبه، رنجش پایینه ولی به صورت ایریا دمیج میده مثل مانگونل و خب برای زدن نیروها و یونیت ها بسیار خوب میتونه باشه. این در مورد سیج ها. حالا برسیم سراغ آپدیت ها که نیاز اول همینا رو بگم تو برسیم اینجا و بفهمین چقدر این میتونه مفید باشه. اولین آپدیت میاد میگه که میلی دمیج رو برای تمام نیروهایی که مکانیکی نیستن یه دونه زیاد میکنه.
خب حالا الان متوجه میشیم موقع داریم میگیم مکانیکی نیستن چیا، کدوم نیروها. مکانیکی ها همون سیجا، اونه که مکانیکی نیستن، غیر سیجا یا نان سیجا. دومین گزینه میاد تمام، اینجا نکنید گفته میلی دمیج برای نیروهای میلی یا نیروهای نزدیک زن. دومین گزینه مال نیروهای رنج یا همون کماندارا و تیرزنه ها، اونه که از راه دور شکل میکنه. گزینه سوم اینا مال دمیج بود اولین دوم. گزینه سوم آرمر رو زیاد میکنه برای نیروهای میلی. گزینه چهارم آرمر رو زیاد میکنه برای نیروهای رنج. بعدی سینج انجینیرینگ، کاری که انجام میده میاد به نیروهای اینفنتری یا همون سربازها آموزش میده که چجوری بتونن رم و سیج تاور بسازن که حالا در ادامه تو بازی بهشون میرسیم اینها حالا چه قابلیتی داره، چه کمکی میتونه بکنه، که مثلا تو کجا میتونی ازش استفاده کنی که بهترین بهره رو ببری. مثلا نزدیک به حریف دفعه رم میسازی که خب میتونه خیلی برای حریف توی اوایل بازی آسیب زننده باشه. میلیتری آکادمی همونجوری از خودش هم تو توضیحش گفته میاد سرعت ساخت یه سری نیروها رو افزایش میده. و آخرین آپدیت هم مال یونیورسیتیه که مهمترین آپدیت های بازیه. قدرت سلاح گامپود رو افزایش میده در آخر بازی. قدرت سرعت نداره از هلس یا همون جون سیج ها رو و رنج در مقابل رنج آرم، آره، در مقابل نیروهای رنج قوی ترشون میکنه. مردم تا بگم. جون سواره ها رو افزایش میده. و گزینه سوم بیولوژی. گزینه چهارم میاد تیرهای آرچرها رو آتشین میکنه و روی اینو در نظر بگیریم دمشون بیشتر میکنه انگار با این کار. روی سلاح‌های گامپود تأثیری نداره. گزینه پنجم میاد هلس ساختمان‌ها رو سیاست افزایش میده و گزینه ششم میاد هم هلس سواره‌های پیاده‌های نزدیک زن هم دمیجشون رو 20% افزایش میده. در آخرم که دیگه واندر که دیگه بهتون گفتم و قبلا توضیحش هم دادیم. خب فقط یه موضوعیمون در مورد مانک یا هم افراد مذهبی، علاوه بر این که میتونن رلیک بردارن یا سیکرت ساید یادتون باشه گفتم یکی داره باشه وین بازی اونا رو کپچر کنن، کار دیگه که میتونه مونک انجام بده هیل دادن به نیروها. اگر تو اون محیطی که نیرو داشته و فکر اینو مطمئن نیست از خودش نوشته اینجا که آوت آف کامبات باید باشه، نه ساپورت یونیت، بله، زمانی که توی حمله نباشن میتونه هیل بده بهشون و جونشون رو پر کنه، جون نیروها رو. برای همین جزوش چیزایی که حالا خیلی استفاده میکنن واسه اتک میتونه خوبم باشه. در مارکت هم فقط این ترید هم فکر می‌کنم من نگفتم، تو مارکت میتونید تریدر بسازین و تریدر کاری که میکنه بین دو تا مارکت جابجا میشه و براتون طلا میاره. حالا میتونه دو تا مارکت، یکیش که باید مارکت خودتون باشه، داشتم میدونم، آره، و مارکت دیگه میتونه مارکت از مارکت‌های بازی باشه یا اینکه به اصطلاح از ساختمان‌های نیروهای خودی باشه. این هر دوش قابلیت رو داره. حالا بستگی داره که حالا تو بازی شما یار داشته باشین نداشته باشین. اینم در مورد توضیحات مارکت. دیگه توضیح دیگه نمیمونه که بخوام بهتون بگم، همه چی رو گفتم. اگه چیزی جا مونده باشه تو ویدئوی بعدی که استارت تمدن انگلیس خواهد بود، اگه چیزی جا مونده باشه تو اون میگم و که دیگه بریم واسه درس تخصص تمدن ها، بیشتر از این ویدئو طولانی نشه. خیلی ممنونم که تا اینجای ویدئو رو دیدین. اگر هر ایرادی، اشکالی، سوالی، هر چیزی بود حتما بپرسین و من در خدمت هستم که پاسخ بدم بهتون، یا براتون ویدئو میگیرم یا تو همون کامنت ها بهتون توضیح میدم. و تا ویدئوی بعدی، خدا نگهدار.